السلام علیکم دوستای محترم، صبح شما بخیر. از پروردگار عالم یک صبحی بسیار خوش، یک صبحی نو تازه، صبحی جان جوری بلده تمام شما آرزو دارم. امیدوارم که امروز را بخیره بسیار خوب سپری کنیم. دیروز دویمنه قسط اغوا اختطاف یا ربوده شدون خوره بخششم بیان کردم و بعضی نکات زیاد نرفته بود، اگرچه ریزه ریزه معلوم میشه لیکن بسیار اهم است، بسیار زیاد اهمه. دیگه اونا را قد شما نگفته بودم و زیاد نرفته. وزیر هم مگم که زیاد نچرم مورا وجودی یا علتی بسیار علمی داره. همید که نقل بچه محمد علی بچه استاد بستکار کدم امیا گب زیاد برافت دو باید ما و گبره کنجگشم نقل مکدم یا گب نه بلکه دو گب. محمد علی بچه استاد بستکار یک دنه مینی بسی مرسڈیز بنز از جاغوری خریده بود که اردیمو میخواستی درای کراچی و رو ببره. این مرسڈیز بنز کستا کاغذات نداشت. نزدیکای خانه از مو وزره گینا تمام میشناسه. یک بچه دنام بشیر اوغو بود که او همی بعض کارای دو نمبری را او بلد بود، دیستی دراز بود، شناخته داشت و میتنست. کاغذات را دو زمان یادم یاد منده که 38,000 گرفت یا 28,000 گرفت. یادم بلدیزی مو انجن نمبر چیسیس نمبر تمام چیزای شورده بودی از افغانستان. ممدلی خدا بیام دورده بود، ممدلی پیورده بود تاویلزی کده دی ای کاغذات موتر را یا شما جواز مگین هر چیز کی مگین اما کاغذات خودی موتر را امیره از سکر بری از مو جور کده ورده بود. ما یک گبر چند دیر پیش گفتم که یک عیب داری که راز را نگاه نمیکنیم، سر را نگاه نمیکنیم. خود بخزو بترم آن قد دولی پارا ور یک گپ دگیر ممات دگی گوده تمام دنیا گفتم چه خود مم سر میر نگاه نمیکنم، رازداری خود مم نمیکنم. گفتم می بسیار کلان تاوان دارم شخصی هم بلده قوم نه دیگه. ای از دان ما برشتا بود خدمزی لطیف کی پیش ما ڈرائیور بود، موتروان بود لطیف مقوری. ای کستا دیگه بارا جور کده بود قد زنای نیو امرتیقه کی پاس ممدد کی بیابوری خاتونای مدرا منده د منجی کی مو تو خورده دی خوش کی او پلان زنا بود. اونجی کی رسیدی نا گفت که امینج دا کویتا مر گفت که ممدلی گفته که کاغذات موتر را گرفته بیا، نمبر پلیٹ رم گرفته بیا که موتر را مو از زنجیری کستم، از چین کستم، از گمرکی بلیلی از اونجی موتر را تیر کنی. خب ما قصه جواد که زنج حرکت کدی بس رافتی دا کستمم وار خو نگفتی که مو موتر را به کاغذات تیر نی. خو زبا تمام زندگی دا چنگ از وام افتادی. اما تا دا انڈوالی یک نم فهم که اینم 5,000 بود که چند بود. کستم مالا را دادم که بایی مسافر های مر تنگ نکنی نال ما مسافر میرم، مسافر های ما غرض نگر بچاره بو مهاجره. گفت نه پیسه نمیخوای. ما که خیر همی شیرنی باشه پیش شما. یک 5,000 روپیا ور دادیم. و دل ما زیاد خوش بود که نال زیبا یک مرسڈیز بنز مینی بس ما از بعد ما انشاءالله رای کراچی ترانسپورتر جور مشم. مورم یک دنه از کراچی کوستر میخرم، یک موتر مزیل با مورا مسافر برده دیگه شزول با مسافر گرفتم مایا. اینا دا بجایی که ما گفتم کم سوزی بوده کم آو بود که نا گفت صبر کو. وونا منجی که نا گفت صبر کو خوش که پلان زنا وونا منجی بوده یک دیگه خورا وونا منجی نشانی است دا مار گفت یعنی منجی صبر نی که
ممدلی بچه بستکار مسافرار گرفتم آیا اینین چې کس مو هسته تمام موتر خمو میشناسی که ما دک بز اونا مور مینگرنا مو روش نکد مو خودم اونا رو مینگرنی بزم دینجی موری موتر مسافرای زمو منی موتر شمو ششتا دیگه موتر یو وقت خراب شد باز ما مسافر قدرتی بچه بستکار روش کدیو یارم مت قد موتر وان قد ډریور خونه مو منی موتر انداخته منی موتر شمو ششته از اونجا مایی قرار د کویټه مرسی امین جی یک دنا دمی دوران کې اینا مو د جان مو ټوپ کده بود مجمان کی کشکیرا بود زدو بود امی اسنا یک دنا مزدا نو مزدا از کراچی اورده بود تمام نمبر پلیٹ نه داشت امین جی بریک زد دو نفر بود یک موتروان بود یک د پالیس شیشته اینا کی کشکیرا روش کدی اینا بریک زد اینا کی بریک زد او قید ماوش کدم کی اینا تفنگ دره اینا تفنگ برکت مزدا والا کم ذره همت مکت خالی استا مشد نه مزمی کار بیرو بود دیگه مزدا والا تو طاقت شاید وہ کسرم نہ گو جگہ دو مناطق کئی پولیس کی مرد پولیس خبرم کدیا یا لیویز خبرم کدیا ملیشیا زمان ملیشیا خبرم کد خلاصہ یہ مزدام تو طاقت کیا اول نہ بد قسمتی خزین جبت کی ما تو فنکچا یا پسٹل خود جیب خنیش تم کی ابھی ما گفت ما بسیار بد خاو دلم دیوم بد قسمتی بد کینی مزدا والا گفت از زید دیگه مو چی منی بلدی از رو چر خود خود خطر دی اینا تمام کو نو لایق پیچ کدت دلار کی پیچ کده دو نام خدا خبر کی اگر نام فهمید کی نه زای خلاق اونام د علاقه خو تو بخورده جان چه چند دیگر کوئی مکد خلاصا او علاقه دیگه نفوس نه بود آبادی نه بود اینا اینمی کی کاغذات موټرم دګر مو بود نمبر پلیٹ شم دګر مو بود مفتی بس ما نمبر پلیٹ بدل نه لګنی د موټر خراب کسی خبره کی چیز رقم نه خلاصا کاغذات مقصد نشود دای کده تیر نشد موري اینا د تمام را ما بیهوش بودم اینا که همدن ما د کجا بیدار شدم که اینا گفت اونی مقوره جنډه اینا گفت اینی جنډه از اینجا بیدار شدم که تمام جان ما استفراغ کردم الٹی مگی د پاکستان خو استفراغ کردم الٹی کردم تمام جان ما پورا الٹی بود پورا استفراغ بود بسیار کلو بد بینگر دیس مرا دقت چادر بسته کرده بود پای مرا قد چادر بسته کرده بود اینا ور خطا شده دیار رقم شد بسیار زیاد استفراغ کرده بودم الٹی کرده بودم اینا یک نمی قص شیردیگا مٹائی جور کدت کی دمینیزو دوائی بود امو دوائی امورم ددان من دختت کی یک طرفی کومه مرا و چکندت پارا کدت از من دان ما دیگه گبا ازنار ما درو گوش مکدم یک نفر ایرانی سو گب بزنا او گفت ما نام ما فرقانیه دیگه شم ایرانی بود وشی نام شی ما خبر نیم ایرانی گب نزد نام شا زیاد مرفته وش هم نام خورو گفته فرقانی گفت کی ما از مشهدم نمی غید کی ما دوش هماتم کی تمام محبت بی میده بس یک دنه کوډ امریکایی تازه د بازار اندر کوډ امریکایی اما اوریجنل کوډ امریکایی هم ګران بسیار مضبوط بود امیر ماز یک رشتہ دار خو پوشیده دم پیسې نه دادم پیش نه روز پوشیده دم خوش ممدد چې ما جوان بودی موم دیگه جوانا دیدی شوق مو قدر داره بازی کوډ امریکایی دیگه یک بسیار نامش کټا بود اینمی کوټ د جان بود بوټای بلند ما مفشدم از شغای پای کدم بلند بود بوٹ بسیار خوبصورت بوٹ بود ایرا زیران خریدم ما همیشه د جوانی خو بوٹ بلند پایم کردم د ایران کې رفتم دکاندار قدر گشت باخر یک دکاندار مر گفت کی و خبر نه بود مور خیال افغانی بنا دیگه ایرانی نه مر گفت اینی چرم شی از پاکستان جور شده ایران شده بسیار خوب بوټه کفش خیلی خوبه خلاصه امور ما از ایران خریده بودم بسیار کلو خوبصورت بوٹ بود عمود پای ما بود لیکن حالی تو خدم کی پایما لوجا ہو سکتا ہے دیگه وقت زونی
zone ral le un bode gundan is khosham da shamu pay mulus kada khudun tay kichik nisif kada baz ami ina men kal khu gab bizadak ma diga chim khuwas nami tanistum pasi motor asti ki was kadum didum kina pasi motor parda zoya dara nakal kada munji درو موټر مې مده گفته خودون ازنا که نزدیکی جندر اسلدی بزنا مگفت که و درا یک زنجیر بود و نمو زنجیر میگه خدا رحم کرد گفتی کیا گفت مو جلدی بلیزی چادر مادر انداختی کری که چادر رپس کرد توق نکرد دیس شام بستا پایشم بستا گفتی رزگیر متعام کرد مو گفتی مریضه گفت دیگه جای دیگه توق نکرد باز می ایرانی گفت که از اون جتا زنجی بیوش منده تکر ترکین بلی پیشنیزی بیلین یمی دوش باید که خدا نخواستن نمره وزینار بسیار تاکید کرد گفت دیات شما باشه که نیمی آدم باید زنده بمونه تا آخر را لذی شما دیگه کار گرفتنی نیستین نیمی آدم را گیروگان بگیرین یا یرغمال بگیرین و بله تنظیم فشار بیرین که تنظیم فعالیتای خورا ایلا کنه اکتیویتیز خورا تنظیم ایلا کنه گفت اگر ای ازگیر شما برد گفت اینمی الفاظ شد من از این دو بسیار بدرقم دو زد گفت من از این فلانی های کوی تیا دو فلانی هایش دو دیگه نه گفت خیلی میترسم گفت منو با چاقو با خونپاره بزنه با چاقو نزنه باز دو زد گفت این کوی تیای فلانی چاقو میزنن گفت نه آدم را قد چاقو میزنه مرا قدی مارتر توپ بیزنه قد گوله مارتر قد خونپاره گفت مرا بیزنه ایرانیا خونپاره مگه افغانستان هم برو خونپاره مگه مرا قد خونپاره بیزنه قدی چاقو نزنه گفت اوز شما باشه که اینمی آدم از گیرشم نمره به هیچ قیمت نمره ایر سنبال کن باید زنده باشه از اونجی گفت دیگه باز هدایتا خودو از ایران بری شما دیگه که شما خلیدی چیکار کن چیکار نکن بز اینا یک دو دفعه تکار دا مجھے از منی دولی مولی خواه و انداخته دسمال خوره ترک ده بله پیشنه من انداخت ما مزبقاست خوب عقد کده دیگه اکتینگ کده چیم خواست کدم که ما دا کجایم چالی تا بد بویی میده گفتم امی دستای مرا واس کن که ما کوٹ خوره کرتی امریکایی را من میره لوچ کنم از جان خوی بسیار بد بویی میده خو اینا گپ نزد گفت قرار بشه نه دیست مرا واس کد نه دیگه کد خلاصه تا شدی که جوی را قد موتر خطی از من جوی تیر شنی مرا گلاب برویشم سخت جواب چای گرفتد ما که ما اینج جواب چای نه اینا تا شد در چهار طرف مرا قد تفنگ گرفته که تا روی بریم هم میسته شد ما گم تو روی بریم پس کو گفت تیلا کو کار کنم اپس ماره مینی موتر انداخت اینجی که آمادم دا اتکول آمادم دا اتکول که آمادم دا یاد منم انده که ما کس خمر نمگه دیگه دا خانه مرا آوردک اونم منجی بیگاش ندک مرا منجی شندک ما کم سیگریٹ بیدیم سیگریٹ بریم آوردک بس منجی قدید پختا کدک قدید هم آوردک تاول ما کدک ما خوردم تنها خود دیگه خوردم چی دیگه شما خبرین دیگه اونال مان اسکتو گسکی مورا نه زیاد سیگریٹ مکشیدم قدر پریشان کدم کلو ترس خوردم امی سیگریٹ دا خدم درو مکشیدم که یک نفر آمد مول زدد نقاب زدد امی امال یک مضبوط چپلاک داری مزد سیگریٹ میگریٹ از داریم پرکت تایی پایی کت خلاصه یک دوسی یک کنداغ هم زد دیگه بسم الله ظلم هم دین شروع شد باز از ایمی زد از یک دوی دیگه شبات گفت نکو از بقاس نکو بتخوی زدار ای بود نه از بقاس نگفت نکو خلاصه مرا خوب تفت دیل خوب بلیم طاقت دیگه خدا هیچ کدام شما را در دستی هیچ کس ندیا که زور شم نمیرسه از این جینا مرا برد دمین موتر باز یک چند دقیقه وری دمو دفتر صادقی کی د زوارو بود پسان خبر کن که مو د زوارو نه دمو دفتر صادقی مرا برد دمونج که یک دفعه مردون بازار حمله کرد تصادفی خلاصه
دوسری دقیقه بیلم شد 2 3 منت شد که ما را بود کده دینا نکی مردم مر خلاص میکرد چانسی بد بسیار کلو بد قسمتیار شد شاید دول خنجگشم نقل کده مورم اونجی که مر بردک ده یک کمره منی دالیز درون شدیم دست چپ طرف یک دانه اتاق کمره بود اتاق بود دو دانه کلکین داشت دمو شاوی اینا پوری گل مل ترکت وید سنجر منجر خو نبود همو کمره را کلکین شکاندک همو کلکین را سنگ کور کرد دیگه ای اتاق دیگه ای سوراخ ملاخ نداشت خوشکی بلده از اینا هدایت بود که رضا وکیل را در کمره تاریک نگاه کن و فشار بریزی بایا در نفسیات اون سال اسلام آباد رفتم پیش یک ماهر نفسیات از که نقل کردم بزو گفته که یاره تو شد نزن اینالی که یک گلوک فراموشی درو مسکاتی تاثیر نمزیه گفتی کار که خدستو شده ایره بلیک باکس مگه د فارسی را جعبه سیاه مگه د انگلیسی را بلیک باکس مگه ایران اسرائیل قد جنوبی افریقا از این تکتیکا استعمال نو زمان نامه را گرفت و بس امیر عباس ویدا کی گفت ایران افریقا و اسرائیل نی ادمار اسرائیل فلسطینیان گفت میترمنا بلیک باکس هر کس کی نگاه کرد مقصد چیه کی یادداشت دی فل ډیلیټ شنه دیگه او ډاکټر مر گفت یک گلوک نقل بنی هر جور تیار برو بس همی قص کی امیار چیکس تا قدمزی گزاره تو یک کرتا معجزه هر 6 سال چدا تو د اتاق طریق بند منده تو بازم یک گلو گوا دیات تو ورخطا نشو برو صبح شکی شد خو خشاو خو بازم متر دیگه خواو خو نمورادم دیگه صبح بینمی رانی امی که خود کو فرقانی مگفت موشی بود علی نقاب زده دیگه با خبر نزوان به نقاب راستی پیش مامادک گفت ما واپس مورم مرا ببخشی من خدا غلام ولایت فقیم که چاکر ولایت فقیم بلی ما مرا حکم کده تو ما تورا اغوا کده آوردم افغانستان دیگه نالی ډیوټي ما یا وظیفه از ما دیگه ختم شده با مورم اگر یگو چیز د کار ته امر بگی بس ما ورگفتم که یک دانه برش یک توت برش کدی توت پیست بریم بر یعنی برس دندان قد کریم دندان یک دانه هم جان پاک شمو جان پاک مگین ما تولیه مو تولیه مگی دانه سور خورده بود دمی 6 سال ونمو بود کالای مار جایش چیروم شد از منیم زو تولیه نا ما نخبرم کدم کچی کالای خورا کوکم کدم او کوک شما زباد مگم که کوک سیزوز کی جا کدم سیزو خو نبود نه یعنی می مرتکا مرا مجھے پورتاو کد خداحافظی کد رافتد و زنا یک دانه تیمی ابدا سیری روغوره اون افغانستان خدا خور تیمی چند سیرا مگه مو ابدا کلوی مگی امور اور دمون جیش دیگه مارا برو پرنام کد برادر جان ریز بلا برو شم ونمون جی جواب چای ما بچای من امزو تیم مکد صبح شاوشی بلده او چیم پرندو دیگه اینا آمادت دیست مرا اینجی تیر کد دیستی چاپ مرام ایتر اسپاسی پوشت ایتر تیر کد یه اردو رو بسته کد قد رسی اسپونی پلاستیکی ایرانی اور شما خبر دارین که هرچی خود خشور ده رفتی او تنگ شده موره نه دیست میست پر چی حال کده بود ویکی مرا خاو کلجی کد بسیار کلو ٹپ کد ایشی بلده او چیم پرندو بود دیگه بسیار کلو زد مرا از حد زیاد زد ایتر زد کی دیگه گلاب بروشم صبحشی دیگه زیاد تکلیف بودم در جواب چای ما بچای مرا قدر ٹپ کد خلاصه هموم شاو اینا هیچ گپ نزد که موتور بری چی آورده چیز کار شده در شده هیچ هم گپ نزد مرا قدر خالی زد بسیار کلو زد دیگه باز د خیال می گو چې زمزی سفر ازیات مرفته یخو قصه بچه ساقه پستکار کدم قصه ازو مزدار کدم که مزدا و علامات اینا بلیشت فنگ برکت که ازیات مرفته بود دیگه قصه کاغذات موتر را کدم خلاصه اگر دیاد آواد باز
موږ هم شماره فی الحال یعنی مقصدیه خدا شمار نگاه کنه سلامت باشی.